این خیل زنهای خشونت دیده توصیه میدیم که در همه خیل کرسی دوزندگی آمده خوانند تا که محتاج نشوند. زنهایی که من خشونت میبینن نه اینکه کرسی دوزندگی بلکه من کرسی پخت و پزی هم هسته برای زنها میتوانند بیان خوانند. 3 دخترچه دارم. انا برای من کسب دوزندگی بسیار مهم بود برای که حاضر یک دختن لباس از 60 تا 80 تا 100 سومانی میشد. وقتی که من به این کرسی دوزندگی داخل شدم و دوزندگی یاد گرفتم این برای من همه قدر یاردم شد که من هم لباس خودم و هم لباس دخترچه هم دختم میتونم. این بسیار برای من برای عائله من بسیار یاردم خوب شد. زنای خانشین ما صاحب یک کسب و هنر شدن، صاحب یک چیز شدن که با دیگران اینها آمیزانند. با من خانشینایی که زناشون هستن همسایه های اینها هستن یا خویش تباران که هستن دستگیری میکنن با اینها. هم عائله های بودن که هم کم زیاد هم بستر و بام، دخترانی که بودن که در تعلیم تربیه بابای بیبی پیر بودن. خشونت دیده هستن در همین جهاز عائله که هستن که از این لایحه‌ای که گرند غلطیدگی هستن 2 نفری هستن که درج خونه ندارند. همینا شوهر من از عالم گذشتگی‌ام. در عائله سرپرست خودم هستم. 3 فرزندم پتی و زندگی پیش برنده خودم هستم.